Hallå. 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 Ingen är خوب است ها. Hallå. Hallå. Den här var bra. Hallå. Hallå. Ja, den här var också bra. Hallå. Hallå. Hallå, hallå, hallå. 1, 2, 3. Hallå. Hallå, hallå. Hallå, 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 hallå. هلو آواز میاد چون که امروز یک کمی تکنیکی پرابلم داریم همراه میکروفونا. من یک 2 دقیقه دیگه هم صبر میکنم که دوستا داخل بیاین. از پنلیست ها خواهش میشن شما در جایتان بیاین چون که گفته بودیم 20 دقیقه وقت دارن به خاطر سوال جواب پیش از اینکه پروگرام ادامه بده. خب بس پروگرام خود ادامه میتیم. سوالایی که پیشتر ماندن میتونین از پنلیست ها سوال کنین. 20 دقیقه وقت دارین و خدا کنه دمون وقت و دقیق خدا همگی بسازیم. دیگه بفرمایین هر کس که سوال میکنه شما انتخاب کنین. من میکروفون براتون میبرم. We are starting the second progress for the meeting today, and we will have a 20 minutes for questions from the public. After that, it will be the start of the panel number 2. So I will be happy that everyone will still have the 20 minutes and not more than that. Thank you so much. ما انتخاب نمی باشه. ما 20 دقیقه وقت داریم. به همگی تان میخوایم رسیدگی کنم که سوالایتان مشخصا خرد و زیاد دور دراز نباشه که بر طولگی اجازه داده شود.
ما خدمت همه سلام تقدیم میکنم. ما سخنرانای محترم و صاحب نظرایی که گران قدری که بستر اجتماعی پناهندگی را با اصطلاح روشن ساختن و تمام نابسامانی ها را نشان داده و فاکتا اگرچند کوتاه و چیز بود اما بسیار سودمند و خوب بود و ما زیاد از استفاده کردیم. تنها چیزی که ما میخوایم سوال کنم از محترمین که تشریف دارنده اینجا که چگونگی بیرون رفت از این پرابلم باید اگر مجالش بود فرصتش میشد یا حداقل در کنفرانس بعدی در رابطه صحبتانی داشته باشه یا میال میتونن وقت داشته باشن. بله کار میکنم. به اجازه دوستان مختصرا با خدمت دوستا برسانم که پیشتر یک سوالی را از ندوی صاحب کردن که چرا اشرف غنی آمد و کشورهای غربی به خاطر بازگردانیدن مهاجرین به افغانستان تفاهم کرد. یک نوشته کوتاهی یاد اومد که اشرف غنی گفته بود که در سرک‌های اروپا دلار فرش نیست. با در زیر اینمی مقاله دی یک افغان ما نوشته کرده و یک جوان نوشته کرده کافی است که در اونجا مین فرش نیست. کافی است که در اونجا مین فرش نیست، ولی اگر دلار فرش نیست در اونجا مین هم فرش نیست. وقتی که جنگ در جهان دامن زده میشه با شروع جنگ ها بدامنی، فساد، همه تبعات جنگ با هم یک جای شروع میشه و وقتی که جنگ با تمام تبعاتش دامنگیر شد رای خاتمه جنگ و تمام پدیده های بحرانزا هم خاتمه جنگ است. خاتمه جنگ مربوط میشه به اینکه عوامل درونی و بیرونی جنگ باید ارزیابی شود و عوامل درونی و بیرونی جنگ به صورت همزمان اگر رای حل پیدا نکنه ما هیچ وقت کشور کوچک مثل افغانستان از جنگ نجات داده و از بحران‌های مزمن که دامنگیر از نجات دادن نمیتونیم. بحران اقتصادی، بحران سیاسی، بحران فرهنگی، بحران انسانی، همگیش تبعات جنگ در افغانستان سرازیر شده. ما و این عوامل درونی خود داره، عوامل بیرونیش که ما اگر این را خاص به عوامل درونی مربوط بسازیم هم ما ناقص ارزیابی کردیم، اگر تنها عوامل بیرونی را عمده بسازیم هم ناقص ارزیابی کردیم. و جهانی که امروز ما به او قرار داریم عملا در بستر یک جنگ جهانی به سر میبره. این جنگ جهانی را نیروهای جنگندهش بستر جنگش کشورهای فقیر و عقب مانده مثل افغانستان، سوریه و یمن و این کشور هست، ولی نیروی جنگندهش آلات و ابزار و وسایلی که در کشورهای سرمایه‌داری در کشورهای بزرگ صنعتی تولید میشه. ما تا یک هماهنگی انسانی در جهان با وجود نه یا حداقل بیداری در خود کشورهای فقیر با وجود نه که یعنی سلایی را که اونجا داده میشه ایره نبگوین ما در افغانستان راه پایان دادن به جنگ نمیفهمیم، نمیتونیم. در افغانستان ما میفهمیم بعد از 11 سپتامبر بعد از آمدن نیروی امریکایی شمال امن بود. چرا از ظرفیت های امن شمال به خاطر امن ساختن یک شرق، جنوب و غرب استفاده نشد؟ برعکس ما در مرحله قرار داریم که بحران در شمال انتقال داده میشه و جغرافیای جنگ از جنوب به شمال انتقال پیدا. پس در اینجا واقعا پروژه بسیار بزرگ جهانی است که با ساختار جهانگستری که در دنیا حاکم است همخوانی داره. اونا اصلا دولت‌های ملی را در تمام کشورهای ضعیف باید از بین ببرن. اقتصاد یا بازار به جهان حاکم، او هم بازار مافیایی است. این اصلا ایرا ببخشید کمی ترجمه شود که فهمیده شود. Just he asked about that. We talked about the situation, but what is the solution? And Maimane Sahib that told some things that okay, it's not just Afghanistan problem; it's the whole world problem, and we have
to think about the whole, because when we finish the war, when we solve the war problem, when we solve about all those things that war bring to our country, so after that we can, for example, think about how, for example, solving some other things also. So that was the things that I understand, but I cannot translate all of those things that he told, but we can and خب ما با اشاره کردیم که فقط نظم جهانی به یک مدار انسان مدارانه باز بکرده و از شعله ور ساختن جنگ ها در کشورهای فقیر خودداری شود. ما نمونه لیبیا، افغانستان، عراق، سوریه همه گیره میبینیم. فاجعه‌ای که امروز در دنیا خلق شده فاجعه خلق ساعه نیست، این فاجعه عمدن خلق شده و این بحران دامن زده میشه تا این سیاست در دنیا حاکم باشه، امریکا و غرب متکی به این سیاست باشه، تیاره های ناتو رفته لیبیا را بمبارد کنه، معمر القذافی را بکشه و اونجا را به یک بحران تبدیل کنه و یا سوریه آرام به کانون جنگ تبدیل کنه و یا افغانستان به خاطر به نام مقاومت ضد شوروی به یک از سنگرهای جنگی خود تبدیل بکنن. ما دیگه در افغانستان هیچ کجای دنیا مطمئن نیستیم که جنگ خاتمه پیدا کنه، مهاجرت خاتمه پیدا کنه، فقر و فساد خاتمه پیدا بکنه. تشکر. He just told that the problem for Afghanistan is coming by other countries, and they bring all those problem, Americans, other countries, so we have to think that okay, they solve this problem, so we can solve ourselves too. Well, the questions should be short. سوالایتان کمی کوتاه بسازه و همچنان جواب که وقت کم داره. ما شما سریریم باز طرف شما بیادر جان میاد. عزیز سلام خدمت کلگی حسن شادی رسول اینجا و خدمت بسیار شاید نظران ما. تشکر از معلومات هایی که شما دادین، خیلی ها آموزنده بود. سوال من دو قسمت است، هم سوال است هم یک قسمت پیشنهادی است و طوری است که یک بخش اینا پیشتر سوال کردن. بخش دومی است که شما در مجموع تصویری از جامعه جهانی گذاشتین برای ما که جامعه جهانی ناسازگار است، دو دیل است، دو گپ است، یک هیولاست، یک مافیاست. این برای ما و یک آدم که آمدیم در این کنفرانس اشتراک کردیم و از شما امیدواری های بیشتر دارم، برای ما پیام نیست. پیامی که شما مشخص برای ما داریم من حیث عضو جامعه پیام چی است؟ مشخص ما چی وظیفه دارم؟ یک موضوع و این موضوعی که به حساب ما اینجا بشینیم، شما خودتون میگین که جنگ جامعه جهانی در سطح جهان است. شما چی کردید میتونید در سطح جهان وقتی که به حساب قدرت آمریکا باشه، کشور سوئد چی کردید میتونه وظیفه ما رو تعیین بکنین؟ و ما یک خواهش دیگه دارم که امیدوار هستم که این کنفرانس شما یک پیام داشته باشه برای جوانایی که از افغانستان، برای اشخاصی که از افغانستان مهاجر شدن. این پیام عبارت از اینتگریشن باید باشه. شما باید در این موضوع باید ما را راهنمایی بکنید که ما چیونه و در مسئولیتی ها با توضیح بدیم. اینجا آمدن اعمال تازه 3 جاه جهانی که در اون مؤسسه‌ای که من کار می‌کنم زندان فعلا در زندانیشون از آمدنشون 9 ماه میشه. این نتیجه است. افغانای ما هویت افغانیت ما را زیر پای گذاشته هستند. افغانای ما خود ما را خود به خودشان تحریف و تحقیر میکنن در جامعه بیگانه. اما غرور افغانی ما را زیر پای میگذارن. اینتگریشن نداریم و انتقاد میکنیم از دیگه ها. برای من این گپ‌ها بسیار زیاد تکلیف بالا نه بسیار بازی ضعیف هستم. تشکر برادر عزیز. وظیفه ما و خود بسیار روشن است. این میمنگی صاحب ما هم عامل جهانی سرزر ما تعریف کردیم که وضعیت مستمیال اونمو جنگ سرد سابق روان و دال دوباره روان. چرا جنگ آمده در مرزهای شمال افغانستان؟ به خاطر روسیه است. به خاطر روسیه است. آسیای میانه است. گپ روشن است. یعنی وظیفه ما چیست؟ به عنوان ما این کنترل جنگ در دست ما نیست. اگر در دست ما بودیم ما همین لحظه هم کنترل میکردیم. وظیفه ما و خودت چون کنترل جنگ در دست ما و خودت نیست، ما مجبور هستیم که با این شرایط بسازیم. در رابطه با اینتگریشن صحبت کردیم. ما پیشتر هم خدمت عرض کردیم که اینتگریشن هم باز یک مقدار
در شرایط فعلی که جنگ باشه مشکل است. تمام ریشه تمام مشکلات به جنگ. ما و تو در هر جایی که هستیم شعار بلند میکنیم که جنگ خاتمه پیدا. هر کسی عامل داخلی عامل بیرونی جنگ خاتمه پیدا کنه. وقتی که جنگ خاتمه پیدا کرد مسئله اینتگریشن هم حل میشه، مسئله مهاجرت هم حل میشه در اروپا. البته بر یک قسمت. یک تعدادی از این کسا که مهاجر شده مهاجرای اقتصادی است، ما بسرم تحلیل کردیم که سر اینی موارد سر اقتصاد کشور پولهایی که تا هنوز در افغانستان در سالها آمده سر اقتصاد افغانستان مصرف نشده. سر ازی که به اصطلاح زیربناهای افغانستان جور شده مصرف نشده. این فقط به خاطر ضرورت‌های خود کشورها بوده که اونجا آمده این پول مصرف کرده. ضرورت‌های اگه سرک هم جور که خودش نیاز داشته اون سرک تانگ از او کر شده موتر از او کر شده تا یک جای رفته. برادر ما بازم به این نتیجه رسیدیم که ما و خود یک کشور را نسازیم هیچ کس نکنه. وظیفه من و تویست بریم کشور را بسازیم تا بتونیم کشور را جور کنیم. در امید بیگانه هر کی باشه نمیتونه کشور ما بسازه. این توقع غلط است. ما که میگیم که ما بسازیم ما فقط میگیم جنگ چون عاملش من نیستم به دست من نیست باید خاتمه پیدا کنه. ساختنش به دست خود ماست، اینتگریشنش به دست خود ماست، ساختن حکومت هم به دست خود ماست که ما باید بسازیم. این پیام. Yeah, there was a question that what should be our role, because everyone discussed that the cause of the war in Afghanistan, it was international cause and internal cause, but what should be I told that the most important point is that we raise our voice to finish the war in Afghanistan. We raise our voice in every meeting, in every gathering, in every country we are traveling, we should raise our voice against war. If the war is finished in Afghanistan, then the refugee, the integration and everything would be solved in Afghanistan. This is one issue. War is not in control of, in my hand, in the hand of Afghans. It's internationally caused and also most of the war is just because of the presence of the foreigners and the international, and also there was Cold War between the previous Cold War and now again it's come up. Reconstruction of the country and also it's our job. We do not expect from international community to come and reconstruct our country and rebuild our country. This is our job. And we should rebuild our country and we should reconstruct our country. But the only thing we ask from international community, considering the current situation in Afghanistan, on a humanitarian basis, they should help our refugees that they are coming to these countries. But if the war is finished, nobody can leave their country. Construction, rehabilitation, this is our job and we will build our country. Thank you. Maybe this is, I can in English also explain. My English is not good, but I try. I think very big problem in our country now because not very good coordination between international community in Afghanistan. For example, the West country, they have their agenda. America and England, they have their agenda. And when you are looking for a civil society, we have a lot of NGOs. But these NGOs, they are for their activity, always they depend to donors. But donors make the agenda, but not this is the need of our country. Always agenda made by donors, and so this is all project in Afghanistan. This is for very short time, and also not they couldn't bring some fundamental changes in the life of people in Afghanistan, and especially for women and boys. But what is our responsibility? I think always this is also not correct. It always we say this is international community, this is their responsibility. But what is some is our responsibility. For example, now looking in Afghanistan, we have two presidents.
always they are fighting. And this is no from ideology also, from strategy. They are not united. Always they have a lot of problems. And this is suffered another human rights of people in Afghanistan. So I think my English is finished. I want to carry. And مشکل اساسی ما همین هست که ما اگر در تاریخ هم ببینیم اصل نقش بسیار مهم در خود مردم افغانستان، دولت افغانستان داره. عوامل در داخل افغانستان است ولی عوامل خارجی تعیین کننده نیست. اینا فقط سرعت میبخشند و کمک میکنند. شما ببینید بیشتر در رابطه با آقای اشرف غنی گفتیم امروز کلانترین چالش برای ما و مشکل که میآفرینه ایران و پاکستان که افغانای ما خواست دوباره مسترد میسازه. اینا رد بحث میکنه به خاطر چی؟ که ما همین مشکلی که داریم مشکل ما رو به این مشکل ما افزوده بسازه و این میفهمه که امروز اشرف غنی هم راضی نیسته، عبدالله هم راضی نیسته و ما توانمندی از این نداریم تا آنقدر رفوجی و آنقدر بازگشتار پذیرایی بکنیم. ولی اینا عمدن این کار میکنن که شرایط رو به کشور ما بسیار بحرانی بسازن. بنابراین اونا در این حالت خوش نیستن که امروز دیگه پناهنده ها از اینجا مسترد بشن و پس برن به شکل اجباری. ولی که وظیفه ما و شما چی هسته؟ به نظر من شما امروز بسیار انرژی بسیار بزرگ هستین. شما میتونین به همون دولت هایی که امروز هستین صدای خود بلند کنین، به اینا فشار بگین به دولت افغانستان بیارن، برزی که بگین که دیگه بس هسته، امروز به سر چوکی جنگ هسته، امروز هر تمام وزارتخانه همه تقسیم است به بین اقوام تقسیمه که در طول تاریخ به این شکل نبوده. یعنی بدبختی هایی که خود دولت افغانستان نه تنها دولت فیلی بلکه بیشترش میراث دولت آقای کرزی و کابلیش هستن. ببخشید جناب نجفی زاده صاحب، برزی که اینا نجفی که اینا خودشان در کابینه بودن، این بدبختی ها میراث عمو مانده به گردن از این دو نفر و اینا خودت ببینید که حال غیر از عمو جنگ زرگریسته. بنابراین شما فشار میکنین وارد بکنین، صدای خود بلند کنین، امکانات دارین، قلم دارین، نوشته بکنین، امکانات همگی دارین. این نوشته های شما، پیام‌های شما میتونه بسیار موثر باشه. ما راهنمایی بکنین، ما به خدمت شما هستیم. ما میخواهیم که شما این راهنمایی به شما بدین که امروز تمام امکانات برای شما وجود داره. ما بیچاره که نصف شب برق داریم، نصفش هم برق نداریم، ولی شما هم امکانات دارید. شما فشار بیارین به سطح ملی، شما به اروپا فشار بیارین برای دولت ها و در دولت ما را متوجه بسازین. I did only this is not responsibility only for international community but also from our government, because now our government they are fighting always, so they have to change their strategy and also has very clear strategy for future, because now all our population and also young generation they are don't believe for future. Future is very dark. All for